تو این ویدیو ما در مورد فیچر فیل میخوایم صحبت بکنیم. یکی از ویژگی هایی که واقعا کار آمده و میتونه توی ساختار دادن و شیپ داده بهتون کمک بکنه، اون شکل دادتون رو درست بکنه و از اون تو حالت نال بخواید جدا بشید و اون نال های ستونتون رو کم کنه، فیل هست. خب ما توی فایل های اکسل همونجور که رو ستون اولمون داریم میبینیم استان، ببینید که نوشته گیلان خالیه، همدان پایینش خالیه و کاشان هم پایینش خالیه. البته این موارد توی مبحث دیتا بیس ها اصلا اتفاق نمیفته، اینا فقط بچه تو فایل های اکسل هست. کاربر به منظور این که خب نفر میدونه گزارشی که داره توی اکسل میسازه میدونه که اینا مثلا گیلانن، بعد میاد مثلا مجموع گیلان میزنه، یا اینکه بچه میاد مرج میکنه، یعنی گیلان رو نوشته مرجش کرده، بعد تعداد ستونهایی هم که جلوش هست. خب میدونید نرم افزارهای بی آی کلا چیزی به عنوان مرج رو متوجه نمیشن و ستونها رو خالی میذارن و نالشون میکنن. خب ما اینجا باید چیکار بکنیم؟ ما اینجا فیچر ویژگی داریم به اسم فیل که خیلی کار ما رو راحت میکنه. بریم با هم دیگه توی نرم افزار موضوع رو ببینیم. من امیر هنرمندم. مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. اگر به این سبک ویدیو علاقه داری لطفا سابسکرایب کن و دکمه زنگوله رو بزن که اگر ویدیو جدیدی اومد بتونی ببینی و از دستش ندی. خب برای بخش اول من میام چیکار میکنم؟ میگم فیل دو تا گزینه داره بچه، رو ستونا هم هستا. ببینید این مواردی که من دارم میگم هم رو بالا توی منوها وجود داره، هم کلیک راست بکنید روی ستونها هم بعضیش وجود داره. اون مواردی که بیشترین کاربرد رو داره روی ستون هم بهتون میده با کلیک راست کردن روی هر ستونی که میخوای. خب اینجا هم فیل داون داره و فیل آپ. خب من اگه بیام اینجا مثلا فیل داونش بکنم باید پایینش بنویسه گیلان تا همدان و همدان دوباره کپی بکنه تا کاشان. کارش چیه؟ میاد اول محتوا رو میگیره کپی میکنه تا محتوای بعدی که خالی نیست، یعنی یک رکوردی که خالی نیست. رکورد اول رو میگیره محتواش رو کپی میکنه تا رکورد بعدی که خودش یک محتوای متفاوت داره. خب من اینجا میام فیل داون میزنم. اگه فیل آپ بزنم که مثلا میشه کاشان، دوتا کاشان، بعد همدان تا گیلان، یعنی نه همه میشه اینجا همدان. و خب این گزینه شاید گزینه درستی نباشه، من گزینه فیل داون رو میزنم. ولی بچه‌ها من عمدن این کارو کردم. ببینید چرا هیچی برای من قرار نداد؟ چون نگاه کنید روی ستونهای من تهیه چیزی وجود نداره که بخواد به من بده و شما وقتی یک ستون تهی داشته باشی هیچ کاری نمیتونی باهاش بکنی، هیچ چیزی رو نمیتونی جایگذاری کنی داخل محتوای اون سلولی که وجود داره، اون رکوردی که وجود داره. خب باید چیکار کنیم؟ باید بیایم و اولین گزینه ریپلیس ولیو من بزنم، بگم هرچی تهی پیدا کردی رو برای من نال کن. وقتی که از این گزینه استفاده میکنم و بعد میام فیل داون رو میزنم، میبینید که خیلی ساده برای من همه موارد رو پر کرد و کاملا هم درست واسه من در آوردیم موضوع. خب ستونهای بعدی هم که خب بچه یاد گرفتید دیگه، توی چویس کالم میریم یه بار دیگه یک ریویوی بکنیم و یادتون بیاد من میگم که همه ستونها رو بعد فقط این دوتا ستون رو نیاز دارم، ریموو بودر کالم. پس جدول من از این ساختار
رسید به این ساختار و اومدم شکل و اون فریم دادم رو درست کردم، اومدم دیتامو ساختارش رو درست کردم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.